اکثر موزیکایی که خیلی معروف میشن، هیت میشن و میترکونن به دلیل فضای خاص و جدیدیه که توی ذهن مخاطب میسازن، که حالا این میتونه یک فضای تکراری باشه که قدیما بوده، مثلا پاقدم تلیسچی که حال و هوای چند سال پیش رو ساخته بود دوباره. خب این یه فضایی که قدیم بود و دوباره اومد بازسازی کرد و خیلی هم حالا ترکون. یا میتونه یک فضای جدید باشه که اون آهنگساز و تنظیم کننده بهش میرسه بعد از کلی ور رفتن با همین چرخیدن توی نرم افزارها و ایناها، یه فضای جدیدی رو میسازه. مثلا بیلی آیلیش یک فضای خب جدیدی بود، یعنی ما تا قبلش اونقدر اون فضا رو نداشتیم، چون یه فضای جدیدی داشت اونقدر ترکون تو سالهای 2019 و اینها. امروز میخوایم در مورد فضاسازی صحبت بکنیم، از کل میریم به جز، یعنی اول کلیت رو در موردش صحبت میکنیم، عوامل خیلی کلی‌تر، و بعد هی کوچیک‌تر میشیم روی تک تک جزئیات که چه چیزایی توی فضاسازی تاثیر داره و شما چطوری یک فضاسازی خوب و منسجم داشته باشی. همه صداهایی که انتخاب میکنی، همه تنظیمی که انجام میدی، ریتم چیدنت، ملودیات، اینا همه با هم یه هدف رو دنبال بکنه که در نهایت یه فضای کلی رو برای موزیک بسازی. خب اولین چیزی که میخوام بهتون بگم، من توی ویدیو قبلی که ساخته بودم در مورد فضاسازی که پاک شد، یعنی این ریمیک اونه، یه چیز دیگه میگفتم، ولی الان با عقل الانم دارم بهتون میگم که مهمترین چیز توی فضاسازی اول از همه اینه که تکلیفت با خودت روشن باشه. یعنی چی؟ یعنی سبک تو بدونی، یعنی بدونی الان داری توی چه سبکی کار میکنی. این از همه مهمتره. چند تا دلیل داره. سبک بهت فضا رو میده. مثلا سبک ترنز قشنگ معلومه، یعنی داره بهت میگه که چه فضایی باید داشته باشی. وقتی فضا رو بدونی، میدونی وقتی داری صدا انتخاب میکنی بری چه صدایی رو انتخاب بکنی، یا اگه میخوای صدا سازی کنی میدونی چه صدایی بسازی. تکلیفت روشن، سردرگم نیستی. جدا از همه اینا ریتمو بهت میگه، حتی توی میکس و مستر نوع میکس و مستر رو بهت میگه. همه اینها رو سبک تعیین میکنه و بهت یک گاید خیلی خوبی میده که آقا توی این مسیر برو. حالا ممکنه شما بگی که پس خلاقیت چی؟ خلاقیت فرق میکنه. شما توی همون سبک میتونی خلاقیت داشته باشی. قرار نیست اگر یه موزیک ترنس جدید میاد دیگه چون تو سبک ترنسه خلاقانه نباشه. نه، توی همون سبکه، ولی میتونه توی صداهایی که انتخاب میکنه، ریتمی که میچینه، یه چیز جدیدی باشه که هم با سبکه بخونه و هم یه چیز کاملا متفاوت باشه. باعث میشه تو فضای کلی موزیک تو بدونی. وقتی میشینی پای سیستم، من فکر میکنم خیلی عقب اینطوری لش کردم، وقتی میشینی پای سیستم میخوای شروع کنی به کار، میدونی که الان باید چی کار بکنی. تو همون 2 ساعتی که میشینی پای سیستم کلی پروژه رو میبری جلو، چون تکلیفت روشن، از بلا تکلیفی در میای. اینی که میگم خیلی خودم تجربه کردم و واقعا چیز مهمیه که بلا تکلیف نباشی. بعد از اینکه شما سبک تو دونستی، یه فضایی هم از موزیک تو ذهنت داشتی، میدونستی قراره چی بشه، مهمترین موضوع میشه صداهایی که انتخاب میکنی، یعنی جنس صداهات. حالا چه میخوای انتخاب بکنی، چه میخوای بسازی، خیلی مهمه که چه جنس صداهایی رو داری استفاده میکنی. یه مثال اینجا بزنیم. من یه پروژه قدیمی اینجا دارم، ببینیم. داری پیانو رو؟ جنس این پیانو داره کل فضا رو میسازه. اصلا من اونجا صداهای خیلی زیادی توی این تیکه ندارم، فقط جنس همین پیانو هست. حالا من اگر به جای این پیانو بیام از این پیانو استفاده کنم، ببین اصلا کلا فضام رفت، اصلا اون چیزی که میخوام دیگه نیست. این پیانوه یه حالت دارک خیلی خفنی داره، اصلا یک چیز بمبیه برای این تیکه موزیک. حالا من اون زمان نمیدونم اینو چطوری میکسش هم خیلی کردم. ببین این اول بوده، بعد میکس. این پروژه ناقص باز شده، چون میگم مال 6-7 سال پیش، خیلی قدیمیه، ولی اون زمان من مریض بودم. این یه کاور خیلی سمی هم داره، حالا کاورش رو الان تو ادیت فکر کنم بتونم پیدا کنم بذارم. پس جنس صداهایی که استفاده میکنی خیلی مهمه، یعنی اون جنس صداهاته که باعث میشه باز تو به اون فضایی که تو ذهنت داری
برسی. میگم اینا همه وقتی تو سبک تو بدونی، فضا تو بشناسی، خیلی راحت میشه دیگه. چه وقتی داری خودت یه صدا میسازی یا داری دنبال یه صدا میگردی، تکلیفت روشن، سریع اون چیزی که مد نظرت رو هم بشنوی پیدا میکنی و میگیری. بعد از این یه چیز خیلی مهم دیگه که وجود داره، افکت هایی که استفاده میکنی. دوباره افکت دادن تو هم سبکت تعیین میکنه. دیکی ریورب تو سبکت مشخص میکنه. سبکت بهت میگه که آقا ریوربی که تو اینجا استفاده میکنی طولانی باشه یا کوتاه باشه، فضاش بزرگ باشه یا کوچیک باشه. اینا همه رو سبکت بهت میگه. یه سبکی مثل ترنس، دیلی ها و ریورب هایی که توش استفاده شده خیلی طولانی ان، خیلی فضای بزرگی داره و تو اگه سبک تو بدونی دیگه، وقتی میخوای ریورب بدی، تنظیمات ریوربت کاملا مشخصه. کلا ریورب و دیلی درصد خیلی زیادی از فضا رو دارن شکل میدن. یعنی قشنگ بگم که یکی از مهمترین المانهای فضاسازی همین دیلی و ریوربن. حالا جدا از بقیه افکت‌ها، این دوتا خیلی تاثیر دارن، چون بزرگی و کوچیکی فضا رو دارن تعیین میکنن. مقداری که شما میدید باز دوباره داره تعیین میکنه. در مورد ریورب و دیلی آموزش گذاشتم، اگه تنظیماتش و اینا رو بلد نیستید کاملا میتونید یاد بگیرید. حالا دوباره همینجا من روی همین پیانو میام اینجا، افکت ها فقط ریورب و دیلی که نیستش که ما خیلی افکت داریم. مثلا سچوریشن ها رو داریم، فلنجر، کور و حالا خیلی افکت های دیگه. من اینجا اومدم از یه فست دیسک استفاده کردم برای اینکه یه کمی صدام دیستورت بشه، یه کمی خش بگیره و یه فضای خیلی باحالتر و خشنتری رو بسازه. کلا ببین هر کاری کردم در راستای این بوده که فضا دارکتر و ترسناکتر و عشق اینطور چیزا بودم دیگه، وهمی طورتر بشه. الان من اگر این فست دیسک رو قطع کنم، میبینی همین چقدر تاثیر داره. بریم توی ریورب. ببین اینجا حالا فضای خیلی بزرگی رو نساختم، یعنی دیکی هم که یه دیکی خیلی معقوله 3 ثانیه است. سایز رو هم اومدم یه کمی کوچیک‌تر کردم که حالا متناسب با اون چیزی که می‌خواستم شده دقیقاً. الان به نظرم دارم گوش میکنم ریورب کاملا اوکیه. خب این کاملا با توجه به چیزی که تو ذهنم بوده تعیین شده. یعنی من این المانا رو وقتی داشتم تنظیم میکردم هی توی ذهنم بوده که خب الان این فضا رو میخوام، پس وت انقدر باشه، دیکی انقدر باشه، سایز انقدر باشه. مهمترین المانا هم توی ریورب همینا، یکی دیکی، یکی سایز. مقدارش هم خب قطعا خیلی مهمه، ولی دیکی و سایز یکی از دو تا از المانایی هستن که توی فضاسازی خیلی اهمیت دارن. خب پس افکت ها، ببین الان من اگر افکت ها رو قطع بکنم، حالا فعال، اصلا فضا فرق میکنه دیگه، کاملا مشخصه. اصلا اون یه فضای دیگه است، این یه چیز دیگه است، این یه چیز خام بی هدفه. اون معلومه که قشنگ میخواستم، یعنی میدونستم دارم چی کار میکنم. حالا خیلی از خودم تعریف نکنم. بریم کجا بریم؟ مورد بعدی ایمیجینگ و پنیه که شما روی صداهاتون انجام میدین. یه مثال خیلی واضح بخوام بزنم، موزیک های چند سال اخیر مارکت ایران، موزیک های پاپ مارکت ایران خیلی ساید هستن، خیلی صداها همه بازه، خیلی روی تک تک ترک ها معلومه که ایمیجر باز شده، کشیده شده و اصلا وقتی گوش میدی فرکانس های مید خیلی زیادی نداره، یا مثلا یکی دو تا از صداها هستن که فقط میدن، بقیه همه سایدن. خب این یه فضای خاصی رو برای مارکت ایران ساخته بود دیگه. البته الان یه کمی کمتر شده ولی هنوز هست. موزیکایی میشنوید که انقدر سایده اصلا فکر میکنی که این هیچ فرکانس میدی دیگه نداره. این تبدیل شده بود به فضای موسیقی مارکت ایران، یعنی فضای اون تنظیم ها رو شکل میداد، این ایمیج زیاد، این ساید بودن زیاد صداها. پس این میتونه یکی از المان‌های اصلی توی فضاسازی شما باشه، اینکه صداهاتون چقدر سایده، کدوم صداها سایده و مقدارش چقدره. پن هم همینطور، اینکه شما کدوم صداها رو پن میکنید به کدوم سمت، باز سبکتون بهتون خیلی کمک میکنه. ولی کلا پن و ایمیجینگ توی فضاسازی خیلی تاثیر داره. مثلا من توی این سبک، یعنی این پروژه‌ای که اینجا دارم، فکر نمی‌کنم خیلی ایمیج کرده باشم صدایی رو. یکم این فرکانس‌های مید به بالا رو اومدم سایت کردم و فرکانس‌های لو رو اومدم مید کردم که البته این به نظرم میتونه کمتر باشه. حالا ما که اینو نمی‌خوایم. یه چیز دیگه هم بگم، اگر موزیکتون با کلام شعر داره و یه متنی همراه با تنظیم هست، خیلی مهمه که شما به متن اون شعر دقت بکنی، یعنی گوش کنی ببینی داره چی میگه
موضوع چیه، داستانو بدونی. مخصوصا اگر تنظیم دارید میکنید خیلی بهتون کمک میکنه تو صداهایی که انتخاب میکنید و کلا فضا رو بهتون میده. قشنگ متن شعر فضا رو به شما میده، خیلی جا میتونید ازش کاملا استفاده بکنید. حتی توی میکس و مستر خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. قطعا یه موزیکی که تمپوش پایینتر، ملوتر، احساسی‌تر قرار نیست بترکونه. ما نمیایم LUFS خیلی بالایی براش در نظر بگیریم، خیلی کمپرس بکنیم، خیلی لیمیت شدیدی روش بذاریم تو مستر. قراره خیلی نرم صدا بده اون موزیک. باز از اون طرف یه موزیکی هست که اومده بترکونه، قراره وقتی پلی میشه کل اون خونه بره هوا. اینجا ما میایم یه مستر قوی میزنیم روش، یک لیمیت شدیدتر، نه اونقدری که بزنیم داغون بکنیم، له بکنیم. بعضی موزیکا میشنوی اصلا زده همه چی رو فدای ولوم بیشتر کرده. آخه ولوم هم بیشتر نمیشه وقتی لیمیتو بیشتر میکنی، از یه حدی دیگه ولوم بیشتر نمیشه، فقط کار خراب میشه. طرف فکر میکنه ولوم موزیکش داره زیاد میشه، در صورتی که وقتی پلی میکنی اون حد استاندارده دیگه حد اکثر ولومه. و شما باید میکست هم خوب باشه که وقتی میخوای لیمیت زیادی انجام بدی جواب بده. اگه میکست بد باشه یه ذره هم لیمیت بکنی دیستورت میشه، ولی اگه میکست خوب باشه میتونی مقدار خیلی بیشتری لیمیت بکنی. کلا این دوتا خیلی به هم متصلن. خیلی خب، اینم از این. کلا توی فضا سازی خیلی مهمه که شما تصویر سازی و تجسم زیادی داشته باشی، تخیل زیادی داشته باشی، اون فضا رو بتونی توی ذهنت تجسم کنی که بعد بدونی چی بسازی. این خیلی مهمه. یعنی کل فضا سازی همینه که اون آهنگساز، اون تنظیم کننده، اون میکسمن بتونه اون فضا رو توی ذهنش داشته باشه و تمام کارهایی که داره میکنه، لول بندی، یه افکت باز میکنه، یک المانی رو داره تنظیم میکنه، هی به اون فضا فکر کنه و با توجه به اون تنظیم و میکسش رو انجام بده. در نهایت وقتی اینطوری باشه میبینی یه کار منسجم، یه فضای قوی، همه چی داره در راستای هم حرکت میکنه و قشنگ معلومه که طرف این کاره بوده، کارشو بلد بوده. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. مثل همیشه ازتون میخوام که اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، یه نظر انگلیسی خفنم برام بنویسید، حسابتونم چک کنید که نپریده باشه دیگه یوتیوب فارسی و این دردسراش. تا ویدیو بعدی میبینمتون.